بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستان عزیز، درس تجوید را از کتاب تجوید نوین دوام می‌دهیم و درسی که ما قرار داریم این صفات حروف است و از صفات متضاد یعنی صفت‌هایی که مقابل دارند ما گذاشتیم یکم و دوم را و امروز سیوم این استعلا و استفاله. استعلا در لغت بلند شدن را گویند. در اصطلاح علم تجوید بلند برداشتن قفای زبان یعنی ریشه زبان به طرف کام بالا هنگام تلفظ حرف‌های استعلا را گویند که در نتیجه این حرف‌ها قفس تلفظ کرده می‌شوند. دوستان، در درس‌های مخرج حرف‌ها ما در صورت نشان داده بودیم که هنگام تلفظ حرف‌های استعلا قفای زبان به بالا برداشته می‌شود. حرف‌های استعلا، حرف‌هایی که صفت استعلا را دارند 7 تا میباشند: خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف که علما آنها را در این جمله جمع‌آوری کردند: خص، ضغط، قیض. اگر شما این جمله را حفظ کنید همه حرف‌های استعلا را در یاد داشته می‌توانید. خص، ضغط، قیض. ما در اینجا این 4 حرف را صاد، ضاد، طا، ظا با رنگ سرخ اشاره کردیم که در پایان سبب آن به شما معلوم می شود. می گذاریم به قاعده یکم. حرفای استعلا با فتحه و الف یعنی الف مدی به طرف آواز آ میل کرده خوانده می شوند، یعنی بین ا و آی زبان تاجیکی، یعنی بین ا و آیی که ما در زبان تاجیکی داریم. ببینید دوستان، خالق، خا، ببینید خانه، خانه، خا کمی یعنی که طرف آ میل می شود. خالق، صادق، ببینید سانه، سانه بینش صادق. ضرب، طلب، ظهر، غلب، قل، خالق. ببینید خانه، خانه بین ا و آ، خالق، صادق، ضارب، طالب، ظاهر، غالب، قائل. قاعده دوم، حرفای استعلا با کسره و با حرف یای مدی خواندنشان مختلف است. حرفهای صاد، ضاد، طا، ظا با کسره و حرف یای مدی کمی غفستر تلفظ می شوند که آواز کسره به حرف ای روسی نزدیک می شود. مثال ها: به این سبب دوستان این 4 حرف را ما با رنگ سرخ اشاره کردیم چون این 4 حرف با کسره و یای مدی به طرف ای زبان روسی نزدیک کرده خوانده می شوند. مثال ها: صراط الذین، ببینید سی، بصیر. مثال های ضاد: فی الارض، لا یضیع. مثال های طا: طفل، و یطیعون الله. مثال های ظا: ظل، و هو العلی العظیم. سببی به طرف آواز ای روسی میل کرده خواندن در آن است که این 4 حرف حرفهای به خود نزدیک را دارند که اگر به طرف آواز ای میل کرده خوانیم حرف صاد به حرف سین، حرف ضاد به حرف دل و حرف طا به حرف تا و حرف ظا به حرف ذل تبدیل می گردد. مثال ها دوستان ببینید، اگر به جای سی خوانیم ببینید صاد به سین مبدل می گردد، یا به جای دی خوانیم ضاد به دل مبدل می گردد، یا به جای
تی خوانم تا به تا مبدل می گردد، یا به جای وی زی خوانم حرف ضا به حرف ذل مبدل می گردد. حرف های قاف، غین، خا باشند با کسره و یای مدی به طرف آواز ای میل کرده خوانده می شوند، چون این سه حرف های به خود مانند را ندارند. مثال ها: خیب، ببینید خیب نمیخونم، خیب. اخیه نمیخونم، اخیه. ای عادی. غل نمیخونم، غل. غیظ. قف، ببینید قف نمیخونم، قف. قیل. قاعده سیوم: همه حرفهای استعلا با ضمه و واو مدی به طرف آواز او میل کرده خوانده می شوند و هیچ فرقیتی در بین آنها نیست. مثال های حرف خا: خلق، اخو. مثال های حرف صاد: ینصر، نصوح. مثال های حرف ضاد: ضرب، مغضوب. مثال های حرف طا: طهر، طول. مثال های حرف ظا: ظهر، یوعظون. مثال های حرف غین: غلب، یبغون. مثال های حرف قاف: قل، یقول. استفاله در لغت پس شدن یا پایان شدن را گویند. در اصطلاح علم تجوید پس داشتن قفای زبان یعنی ریشه زبان را گویند که هنگام تلفظ حرفهای استفاله قفای زبان به سوی کام برداشته نمی شود. در نتیجه این حرفها باریک خوانده می شوند. حرفهای استفاله: حرفهایی که صفت استفاله را دارند 21 تا حرفهای باقی مانده الفبای عربی می باشند. یعنی دوستان ما این 7 حرف استعلا را از خود می کنیم: خصه، ضاغطین، قیو. باقی مانده همه حرفهای الفبای عربی حرفهای استفاله می باشند که در اینجا ما آنها را آوردیم و حرف الف و را و لام را با رنگ سرخ اشاره کردیم. سبب این را نیز در پایان ذکر می کنیم. اول بیایید مثال ها را بخوانیم. مثال حرف میم: مالکی. ببینید مالکی اگر خوانیم خطا است. حرف میم حرف استفاله است، باریک خوانده می شود. مالکی نه مالکی، مالکی. فیل، ناصر. ببینید ناصر اگر خوانیم خطا است، برای آن که حرف نون حرف استفاله است. ناصر. تاجر، درس، ذهب، سافر. اگر سافر خوانیم نیز خطا است. شاهد، کون، بیت، وزن، یمن، نزل، جب. از میان 21 حرفهای الف، لام و را گاه تفخیم یعنی گاه غوص خوانده می شوند. به این سبب دوستان ما حرف الف، لام و را رنگ سرخ کردیم. به چی سبب؟ به سببی که این حرف ها گاه و غوص خوانده می شوند و انشاءالله درس گذشته درباره اینها پررگی به شما معلومات می دهیم. این بود پایان درس امروزه. سبحانك اللهم و بحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.